روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. درود به تمام کسانی که مهر ایران رو بر دل دارن. من میخوام از تریبون سینما رکس استفاده کنم و چند کلمه با هموطنهای خودم صحبت کنم. میخوام از رویداد تاریخی همکاری ملی که در مونیخ برگزار شد بگم. یک قدم خیلی مهم بود در راستای نجات ایران. من خیلی خوشحال بودم وقتی که داشتم برنامه رو نگاه میکردم. هر 12 ساعتش رو نشستم پای تلویزیون دیدم. اون چند ساعتی هم که برق قطع شده بود داشتم از روی گوشی یوتیوب دنبالش میکردم. من خیلی خوشحال بودم که بالاخره بعد چند سال یه عالمه آدم حسابی نشستن توی یه فضایی و دارن برای هدف مشترک یعنی ایران صحبت میکنن، تلاش میکنن و سهم خودشون رو انجام میدن تا بتونن برای نجات ایران یه قدمی بردارن. خیلی خوشحال بودم از اینکه با تمام عقده پهلوی که توی سفاسد وجود داره، با تمام تلاش‌های بی سرانجامی که جمهوری اسلامی توی این مدت انجام داد تا ملت ایران رو از خاندان پهلوی دور کنه، با دروغایی که گفتن، با تهمتایی که زدن، با هزار کاری که انجام دادن، همه خیلیاتون بهتر از من میدونید. خیلی خوشحال بودم که اون تلاش ها نتیجه نداد و در نهایت همه به این رسیدن که تنها راه نجات پهلویه. حتی کسایی که توی اون جمع حضور داشتن تعدادشون هم خیلی زیاد بود که جمهوری خواه بودن، حتی آدم هایی که واضحاً پهلوی ستیزی کرده بودن توی یه نقطه هایی از زمان. اما یه چیزی که اینجا مهمه حواسمون بهش باشه اینه که وقتی که شاهمون این آدم ها رو دعوت کرده و توی اون همایش حضور داشتن و شاه ما نشسته و به صحبت‌های اون آدم ها هم گوش داده، پس ما هم باید حواسمون باشه که اینا رو از خودمون نرونیم. البته که اینجور آدم ها که حتما یه سری اسمایی توی ذهن همتون میاد، اینها باید بدونن که اولا باید برن ته صف ملیگره ها وایسن، دوما که باید تلاششون چند برابر ملیگره های کهنه کار باشه. چرا؟ به خاطر اینکه باید برادرشون رو به ما ثابت کنن. این از این. بگذاریم. داشتم از شاد بودنم میگفتم. خلاصه این خوشحالی که به من نوعی تزریق شد بعد از دیدن اون همایش قطعا به ما انگیزه بیشتری میده برای اینکه با توان بیشتری با جمهوری اسلامی بجنگیم. و هیجان بعدی که تجربه کردم، حال بعدی که داشتم امیدواری بود. البته که تمام کسایی که من فکر میکنم تمام کسایی که اخبار سیاسی رو دارن دنبال میکنن توی همین 1-2 سال گذشته، مثلا 1 سال گذشته و پیگیر بودن، فکر میکنم که همگی امیدوار هستن. حتی بزرگتر از کلمه امیدواری مطمئنن که جمهوری اسلامی چیزی از عمرش باقی نمونده. اما خب امیدواری که ته نداره، که حالا خوب که ته نداره. این اطمینان من خیلی بیشتر شد بعد از دیدن اون همایش مونیخ. چرا؟ به خاطر اینکه خب من که به توانمندی های شاه هم مطمئن بودم، به جریان ملیگرایی هم مطمئن بودم، اما فکر نمی کردم که آدم هایی که مشخص بود حالشون برای امثال من قبول کنن و بیان زیر چتر پهلوی و انگار توی یه جبهه با دشمن مشترکمون بجنگن. این منو خیلی امیدوار کرد. اینکه یه چیز دیگه هم که منو خیلی امیدوار کرد این بود که آدم هایی که توی کوچه خیابون باشون حرف میزنی، آدم هایی که مثل من سرشون برای سیاست درد نمیکنه که همیشه اخبار رو با جزئیات پیگیری کنن، اونها هم حتی داشتن از همایش همکاری مونیخ صحبت میکردن
و اونها هم داشتن حتی در مورد بازگشت رضا شاه دوم به ایران صحبت میکردن. من یه دوستی دارم که خب مخالف جمهوری اسلامیه. من اصلا تو دایره ارتباطی انسانیم هیچ کسی رو ندارم که بخواد موافق جمهوری اسلامی باشه و صحبت الان نیست، از زمانی که به دنیا اومدم تا الان من آدم طرفدار جمهوری اسلامی دور و برم نبوده. و اینو میخواستم بگم، اون کسی که خودش مخالفه اما بر این باور بود که خیلی امیدوار بود که من درست بگم و جمهوری اسلامی چیزی از عمرش باقی نمونده باشه، اما خودش امیدوار نبود و فکر نمی‌کرد که این قضیه بخواد حالا اتفاق بیفته. و خیلی جالب بود که من بعد از همایش مونیخ که دیدمش به من گفتش که فلانی راست میگفتی یا پسر شاه داره میاد. و من چند ثانیه بهت زده بهش خیره شدم و اینطوری بودم که قضیه چیه. میخوام بگم که حتی کسایی که درگیر اخبار نبودن، به اندازه ما پیگیری نکردن وقایع رو، اونا هم دیگه حتی مطمئنن. حالا شاید نه به اندازه من، اما اون امیدواری که این همایش تزریق کرد به ملت ایران اصلا غیر قابل انکاره. و در ادامه صحبت هم میخوام برسم به حرفایی که خانواده های دادخواه گفتن و حرفایی که بچه های آسیب دیده 401 و خب از قبل ترش گفتن. ببینین با هر جمله‌ای که این افراد، این عزیزان حرف می زدن، من یه آجر به دیوار خشمم در مقابل جمهوری اسلامی اضافه می شد. یعنی اون موتور محرکی که برای جنگ با موضوعای جمهوری اسلامی دارم، برای اون نقطه صفری که قراره بریزیم تو خیابون و دهن اینا رو سرویس کنیم، هی اون خشمه داشت بیشتر می شد. اینکه به دختر ایران تجاوز کنن به خاطر اینکه یه قلب برای رضا شاه دوم فرستاده، نذارین که این حقایق که زیادم هستن شما رو توی غم فرو ببرن، بعد مشتمون رو گره کنه. میدونین چی میگم؟ خلاصه میخوام بگم که منصورای جمهوری اسلامی بترسن از این که مردم بیان توی خیابون و دیگه اون لحظه هیچ رحمی بهشون نیست. بعد از آزادی ایران قراره که عدالت انتقالی اجرا بشه، اما تا رسیدن به اون پیروزی حواسشون باشه که اگه گیر مردم بیافتن تیکه بزرگشون گوششونه. دیگه الان یه راه جلو روشون هست، میتونن اون QR کد رو اسکن کنن و بیان سمت مردم. و اگر این کارو نکنن دیگه خیلی دیر میشه براشون و دیگه راه برگشتی براشون ملت نمیذارن. یه چند کلمه هم صحبت کنم با اون قشر ساکت خاموشی که منتظر بقیه براش انقلاب کنن. ببینین هموطنای عزیزم، چه شما بیاین توی خیابون چه شما نیاین توی خیابون، ما ایرانمون رو پس میگیریم. یعنی میخوام بگم که بدون حضور شما همین اتفاق قراره بیفته، چون ما که کوتاه نمیایم، ما میجنگیم و میمیریم و ایرانمون رو پس میگیریم. اما با حضور شما توی خیابون این هزینه‌ای که برای ملت ایرانه کمتر میشه. و چرا میگم ما حتما ایرانمون رو پس میگیریم؟ به خاطر اینکه چه تو الان انتخاب کنی بیای توی خیابون، چه انقدر سر جات بمونی که مجبور به اعتصاب بشی چون دیگه نه برقی داری، نه آبی داری، نه دیگه پول داری برای خودت غذا بخری. در تمام این حالتها تهش منتهی میشه به این که ما ایرانمون رو پس میگیریم. این که یه اتفاقیه که قراره حتما بیفته. فقط با فس و فس کردن شماها و این پا اون پا کردنتون و تردید برای جنگیدن و بازپسگیری کشور، اتفاقا اونی که ضرر میکنه بیشتر خودتونین. وگرنه ما که اگه قرار بود از این راه کوتاه بیایم، این نبود حال و روزمون. میخوام بگم جریان ملیگرایی و میهن پرستی از من سرباز شاه که هیچی، از خود شاه هم بزرگتره. و
این یه چیزیه که شما نمیتونین جلوشو بگیرین حتی اگه بخواین. حالا خلاص خودتون انتخاب میکنین که سهمی داشته باشین از این پیروزی شیرین، یا بشینین رو نگاه کنین و به فلاکت بیفتین بعد بیاین توی خیابون. این از این. یه دو جمله هم به اون خانم امپراتور بادها و هماندیشانشون بگم. من ازتون میخوام که با صدای بلندتر و رساتر و با پشتکار قویتر، با قدرت بیشتر سوزه بکشین که خیلی داره به ما میچسبه. یعنی انقدر خوشحال میشیم ما که میبینیم امثال تو همگام با اون مردی که جهرومی یه مدل حرف میزنین، یه جور حرف میزنین و در یک راستا مبارزه میکنین و صداتون هم به جایی نمیرسه، ملت جوابتون رو به خوبی میدن. خلاصه که فکر نکنین که ما اذیت میشیم، ما اصلا لذت میبریم که زوزه های شما رو ببینیم. در آخرم میخوام بگم پاینده ایران، پاینده ایران. جاوید شاه، جاوید ولیعهد، نور پهلوی.